मैम द किस्मत दे एमएस एक्सेस करेक्ट मैम द किस्मत करेक्ट टेबल डिजाइन इन जमेगे एमपी नंबर आठ नंबर इन एम فعلا ببینین دیتا تایب ازی چی هستا؟ آتو نمبر هستا بخاطر آتو نمبر این پروپرتی هستا اولین چیزی که هستا فیلد سایز فیلد سایز شما در نمبر خواندین میگه لانگ انتیجر یعنی اینی لانگ انتیجر تا به ده این فیلد تا به ده عدد ما شما نوشته کرده میتونیم تا به چند عدد؟ ده عدد ولی اگر ما شما این ریپلیکشن ایدی بگیریم این دیگه خونسا میشه از بین میره شما در کجا خواندید؟ در خود نمبر بر شما تشریح کردیم میم ما میگیم نه لانگ انتیجر باشه موضوع دیگه که اصلا نیو ویلیو هستا در نیو ویلیوز دو چیز وجود داره یکی انکریمنت است دیگه رندم اگر انکریمنت باشه عدد خودش با هم چی میشه؟ به شکل لندر چی میشه؟ میایه یعنی خود عدد تبدیل میشه مثلا یک دو سه چهار ولی اگر شما اینجا چی بگیرین؟ رندم بگیرین با پین کود تبدیل میکنم اول میم انکریمنت ایرا کلک میکنیم ویو سیو میکنیم به نام ایم پی پرایمری کی میدیم سیکو اینجا هر عدد که نوشته میکنید چی میایه؟ به شکل انکریمنت یعنی خودش تبدیل میشه ایره چی میگه؟ انکریمنت ولی اگر ایره تبدیل به چی کردی؟ رندم بطور مثال اینجا میم تیبل دیزن پین کود آٹو نمبر برش میگیم سیریان نمبر ولی بر عزیز داد میشیم ایره تبدیل میکنیم به رندم اوکی یس بنامی پین کود یس ولی ببینین اینجا هر عدد که نوشته میکنین هر چیز که نوشته کردین او را تبدیل به چی میکنن؟ پین کود میکنن ببینین اینی را چی میگن؟ پین کود میگن ولی ده این دوپلیکیت نمیار سیکو ده یک وقت اینه که در نمبر آیا پین کود هست ولی فهمیدین هنه این کاری چی هستا؟ رندم هست مثلا بخواییم اف کار داشته باشیم بازم در مسیج مثلا نفع بگیریم باز چند تا نفع ستا ما شما نه خوسته کن این اف ما شما خوب به این شکل نمیتیم که اف اینجا اف هست اینجا اف هست ولی متوجه باشین اینجا اف دادیم ای نمبر مساوی آمده اینجا اف هست اف ازی ببینین نمبر چی هست مختلف با کدام اف اینی اف یعنی هیچ وقت چی نمیاد یکسان نمیه چی میه؟ حتما متفاوت هسته ولی که چطور خود ما تنظیم کنیم او گپ بعدی هسته انشالله تنظیم میکنیم سیستانه دیگه موضوع ده اینجا از میم ده قسمت کلک میکنیم فارمت فارمت چی کار میکنم؟ شکل امی خود نمبر را تنظیم میکنیم مثلا برش میگیم ده زوم میایم اوکی بولد میگیریم اندازش یک ذره کلان میگیریم اوکی فعلا ببینین یک تکس اضافه میدیم دبل کوتیشن گفته بودم ار تکس که میخواین بر دیسپلی شود در دبل کوتیشن بگیرید مثلا دیر سر یور آی دی نمبر ایس این بی شکل دبل کوتیشن وقتی که اوکی کردین در رن آمدین ای را سیو کردین علت ازی است که کالم خورد است این به شکل کلام کنه تکس آمده خو متوجه باشین او نمبر گم است به خاطر چی کس گفته میتونه هش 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 این چی است به خاطر ازی ما شما ده اینجا هش ندادیم هش بتن ای چی میشه امو نمبر کتش میه ای را کلک کن آلی متوجه باشین اینا یک دو سه دیر یور آی دی نمبر از دو سه پنج خودش میگیره میتونه بر ازی یک دیزین دیگم بتین اینجا کلک کن اینی هشت در داخل کافز بگیره
اوکی کو یعنی آلی امو آداد در داخل چی میه؟ کاوس میه. آلی فهمیدی؟ کسایی که جدیدم میه همی دیزاین است. میبینی؟ این بخاطر کسایی جدیدم است. این تو وقت میشه یک نفر بر شما میگه این نمبر به طور مثال از 200 شروع باشه، از یک را باشه، 50 باشه، 30 باشه، 31 باشه. خب باز چی کار میکنیم؟ در قسمت به نه بکسلش برش میگیم 30. آلی شروعش از 31 است، یعنی بعد از بکسلش مطلبش چیست؟ بعد از این عدد. اینجا شما هر عددی که دادید اینه میبینید بعد از اون عدد عدد شروع شد. موضوع دیگه که از کپشن است، کپشن را بر شما گفتیم لیبل کود بالای عظیم میکنیم ولی این تنها چی میشه؟ دیسپلی میشه. مثلا میگیم امپلایز نمبر، این را اوکی کن، وقتی که این را رن کردی اوکی امپلایز نمبر، ولی کود بالای چی میکنیم؟ این نیم میکنیم، اوکی میکنیم. دیگه ایندکسش هم بر شما گفتیم اگر نو باشه خویش کار نمیتا، اگر یس دوپلیکیت اوکی باشه ترتیب میتا، ولی اگر یس نو دوپلیکیت باشه کپی نمیگیره. و الائمنت را بر شما گفتیم اینجا میم در سنتر باشه، لفت باشه، رایت باشه، من میگم در سنتر. آلی کلیک کن نوشته امی فیلد در سنتر میم، آلی فهمیده نه میتونه الائمنت بدین. خب بای دیفولت ایده کجا می باشه؟ جنرال می باشه. حالی ببینیم ویو یس اینی بطرف را دمینجا یک فیلد دیگه اضافه میکنیم، این فیلد دیلیت میکنیم. اوکی فیلد دیگه بطور مثال سالری، یا بطور مثال سالری میگیریم نمبر پید یس اور نو. فعلا ببینید پروپرتی یس اور نو ای است. اولین چیزی که است در یس اور نو فرمت است. ای تو وقت میشه که ما شما ای را یس اور نو نه آن آف کار داشته باشیم. خب پس از این کار میگیریم. خب بای دیفولت چی میباشه؟ یا ترو و فالس کار داشته باشیم. شکلایش است. کدام شکل از این سه شکل کار داره؟ من میگم امی یس اور نو خوب است. کپشن چی کار میکنه؟ میفهمین مثلا اینجا پیرد نیستم، من میگم received salary به طور مثال. اصل کود بالای چی میکنیم؟ پیرد، ولی یک کپشن دادیم برش. آلی کلیک کو سیک کن، این چیک باکس هست. انوانش چی هستا؟ received salary. ببینین خود آن آب امو چیز است، کته ترو فالس آن آف، کته یس نو، ایش تفاوت نداره. ولی پس اوقات تو میتونی که اینجا چی کنی؟ آف آن انتخاب کنید. سکو به این شکل اگر ترو و فالس گرفتین، خب اینجا چی هستا؟ ترو و فالس ما کار داره. این که ترو چی هست فالس چی هست امو بعدا میخوانیم، ولی اینجا ببینین کته امو یس اور نو هیچ تفاوت گفتم نداره، کته یس اور نو هیچ تفاوت نداره. اینجا میم اگر ما شما چی گرفتیم؟ آر آف گرفتیم، بازم کته یس نو ایش تفاوت نداره، صرف اصطلاحاش فرق میکنه. صرف چی میکنه؟ اصطلاحاش فرق میکنه. اگر اینجا آف آن گرفتیم، اینجا چی هستا؟ دیفولت ویلیو. دیفولت ویلیو من میگم یس باشه، آن باشه. دیفولت ویلیو چی هستا؟ آن است. اول باید چی نوشته میکردیم؟ یس. ولی اینجا اگر تو چی گرفتی؟ به طور مثال یس نو گرفتی، اگر میخوای غیر فال باشه باز اینجا تو نمیتونی که نوشته کنی آف، باید چی نوشته کنی؟ نو. مطلب چی هستا؟ یعنی چک نباشه، نو نباشه. آلی کلیک کن یس بگو این غیر فال. آلی فهمیدی نه؟ اینی چک غیر فال است. اینجا میایم این چک غیر فال است. ولی اگر ما شما اینجا ترو و فالس گرفتیم، خیلی اینجا اگر گفتیم ترو چی مطلب؟ یعنی چک باشه، بای دیفولت چک باشه، بعدا از چک کشیدم میتونیم. سیکو بای دیفولت چی هستا؟ چک هست یا نه؟ میتونی ای را حالی از چک کت سپیس بکشی. حالی فهمی دین حالی دیفولت اینی کار حالی اسی کامانده فهمی دین، یعنی بای دیفولت کدام تنها کتازی مچ میکنه.
تناکت از این مچ میکنه. خب گفتم بای دیفالت چی میگیریم؟ یس اور نو. اینجا برش میگیم بای دیفالت چی باشه؟ یس باشه. حالی ببینیم، اول ترو میدادیم، حالی چی میتیم؟ یس میتیم. ریکارد باگ میکنه. موضوع دیگه کی هست؟ ولیدیشن. ولیدیشن بر شما خوب صحیح تشریح کردیم، ولی بعضی چیزا هست میخوایم کار کنیم. دا ولیدیشن مثلا برش میگیم تنها چی باشه؟ یس باشه. چی مطلب؟ تنها یس باشه، یعنی این فیلد ما شما تنها چی میگیریم؟ یس. اینجا میگیم غیر فعال میشه؟ نمیشه. چرا؟ اونجا شرط دادیم تنها چی باشه؟ یس باشه. اگر بگویم اینجا تنها چی باشه؟ نو باشه. خیلی چی مقصد شد؟ یعنی این باید چک نشوه، این باید چک نشوه. این را کلک کن، اوکی کن، یس یس. هیچ مثلا نیست، میبینی؟ ولی اگر این را پیش میره نمیره، یک انتری میزنم سکن بر ما میسج میتن میگه باید این غیر فعال شوه تا پیش میره. یعنی اصل اینی ما شما وقت استفاده میکنیم که یک چیز ضرورت ما نباشه. و طور مثال نمره را ما پورا میکنیم ما میگم اینی نمره را تو باید غیر چک کنی، اونو آپشن برش میتیم این باید غیر فعال شوه تا که تو چی شوی؟ پیش بری. در غیر از او پیش رفته نمیتونی، باید او چک تو چی کنی؟ غیر فعال بسازی. اونجا با شرط هست که ما شما شرط های دیگر رو بالا اپلای میکنیم. او رو باز در فارم انشالله مورد مطالعه قرار میدهیم. به طور مثال صدام هم مثال میدهیم. صدام هم میگیم تو باید 95 فیصد نمره پورا کنی تا این غیر فعال شوه برای سمپ دیگه بری. خودش شرط هست نه؟ خیلی شرط چطور میدهیم؟ همی شرط هست میگیم اینی تا زمان فعال نشود که اونجا فیصدیش تا چی نشود؟ 95 فیصد نشوه. وقتی که اینی غیر فعال شد تو میتونی باید سمپ دیگه بری، در غیر از او رفتن نمیتونی. یا به طور مثال برعکس از این زمان فعال شوه که تو فیصدیت 95 فیصد باشه. این که مانده است که ما شما میخوانه ده خوصوان نستم. و آپشن دیگه چی کار میکنه؟ این را میمانیم به می شکل ده خواه هیچ مشکل نست فکر میکنم. میسج میتا میفهمه. و اندکس هم فهمیدین چی را میفهمین؟ چی هستا؟ اندکس میفهمین چی میکنه؟ ترتیب بده و یا چی کو؟ دوپلیکیت قبل نکو. و الیمنت دا سنتر باشه لایف رایت کدام طرف باشه؟ دهی سوال هستا؟ خوب صحیح فهمیدیم. ای بود موضوع امروزی ما شما، ادامهش انشالله فردا میخونه.